بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام على سیدنا رسول الله و علی آله و اصحابه و من والاه، اما بعد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در برنامه پرسش و پاسخ در خدمت شما بینندگان محترم هستیم. بینندمون پرسیدن در رابطه با حدیث یا احادیث متعددی از رسول اکرم صلی الله علیه و سلم روایت شده که میفرماد کسانی که مثلا روزه عرفه را بگیرند گناهان ما قبلشون بخشیده می شود. و در این احادیث منظور از گناهان چه گناهانی است؟ لطف کنید انواع گناهان را برایم توضیح بدید. اولا بیننده محترم، دقت کنید در مسئله اسم پیامبر از رسول نوشتید صاد، این جایز نیست. یا کاملا بنویسید صلی الله علیه و سلم، کاملا بنویسید و این صاد تنها نوشتن در اینجا، در این مسئله صاد نوشتن شرعاً، من این رو هایلایت کردم، ببینید اینطوری نوشته اید و این جایز نیست. نوشته اید در احادیث متعدد اومده که رسول صاد، باید بنویسید صلی الله علیه و سلم. اکتفا نکنید به کلمه صاد. میفرماید بخیل من ذکرت عنده ولم یصلی علی، کسی که نام من نزد او برده شود و درود بر من نفرستد بخیل هست. پس اینجا که شما نوشته اید صاد، بعد نوشته در احادیث متعدد اومده که رسول صاد، این جایز نیست. رسول الله صلی الله علیه و سلم، این عبارت صلی الله علیه و سلم را کامل کنید و این صحیح هست، نه اکتفا کردن. بعضا می نویسن سلعم یا صاد و این ناقص هست. بله، بسیار خوب. حالا برگردیم به جواب سوال شما. حدیث درست است که روزه عرفه گناه یک سال را میبخشد، حتی در روایت اومده سال گذشته و آینده. منظور چه گناهی است؟ علما در این مسئله صحبت هایی دارن. غالب علما، اکثر علما برانند که گناه صغیره است، ولی دلیلی برای این مسئله نیست. حالا دلیل علما که میفرمایند گناهان صغیره هست چرا؟ میفرمایند گناه کبیره احتیاج به توبه نصوح دارد. گناه کبیره مثل شرک، مثل قتل نفس، مثل سحر، مثل پشت دادن در روز جنگ، مثل حقوق والدین، مثل شرب خمر، زنا، غیبت، تهمت، اینا گناه کبیره است. اما امید است که شامل گناهان کبیره و صغیره شود. این که یک نفر با روزه گرفتن روز عرفه نیت کند که آقا ما امروز روزه گرفته ایم به نیت این که گناهان صغیره و کبیره ما بخشیده شود. تمام شد. ما روزه گرفته ایم به نیت این که گناهان صغیره و کبیره ما بخشیده شود. و این عمل و این نیت خوبی است. خدایا من امروز یا فردا که روز عرفه هست روزه گرفتم، روزه میگیرم به امید این که گناهان صغیره و کبیره من را ببخشید و من یک صفحه جدیدی با شما باز کنم یا رب العالمین. نیت بین شما و خداست. توجه کردید؟ بعد گفته اید که انواع گناهان را توضیح دهید. بدیهی است، ما گناهان صغیره داریم، گناهان کبیره. گناهانی داریم که حق الله هست، ما درش معصیت انجام دادیم. گناهانی داریم که حق الناس هست، درش نافرمانی کردیم. حق الله قابل بخشش هست، از جمله شرک به خدا که بزرگترین گناه است. بزرگترین گناه که بنده، که بشر روی این کره خاکی انجام میدهد شرک به خداست. مع الوصف اگر که توبه کند خداوند میبخشد. حالا شما، من بالاترش رو گفتم که پایینتر رو شما، بعد از آن نافرمانی والدین، پشت دادن روز جنگ اسلام علیه کفر، زنا، شرب خمر، دروغ، تمام اینها می شود گناهان پایینتر از شرک. بین خود و خداست.
نمازی نخوندیم ازمون فوت شده، قضا هم نکردیم و بالاخره روزی بوده قضا هم نگرفتیم ازمون فوت شده و یا واجبی انجام نداده ایم یا مرتکب نهی شده ایم. این بین ما و خداست. با توبه یا با اعمال خیر جبران می شود. می فرماید ان الحسنات یذهبن السیئات. حسنه، کارهای نیک زیاد، سبب از بین رفتن معصیت هاست، جبران میکنه. اما حق الناس چی؟ حق الناس اینه که من غیبت کرده باشم، تهمت زده باشم، مرتکب قتل شده باشم، اموال مردم را به یغما خورده باشم. تمام اینها حق الناس. اینا باعث رفت از صاحب این مال، از صاحب این شخصی که تهمت بهش زده شده، از صاحب این شخصی که مورد اذیت و آزار ما قرار گرفته معذرت خواهی کرد. آقا این پول شماست که ما بردیم، ما غیبت شما کردیم، ما تهمت زدیم، ما را ببخش، ما را ببخش. این خیلی مهمه و این حق الناس و باید ادا بشود. راه دیگر هم ندارد. شما میگید آقا اگر ما این پول را برگردونیم ممکنه 1000 گرفتاری در پشتش باشه و نمیدونم فلان. شما پول را برگردانید به واسطه، به کسی دیگر، به گونه‌ای که بالاخره به او برسد، به گونه‌ای که از فتنه و از اینها به دور باشید، به ورثه اش بدهید، بالاخره پول را برگردان. خیلی مهمه. توجه فرمودید؟ بله، بسیار خوب. یا به کسی دیگر بدهید که بهش بدهد. حالا اون این کار را بکند یا نکند با شما مربوط نیست. بالاخره شما پول داده اید که کسی دیگر به اون خودش گفته که میرساند. حالا اگر نرسان چی؟ با خودش هست. پس بنابراین در این مسئله دو حق هست، حق الله و حق الناس. حق الله با توبه بخشیده می شود و حق الناس با رد مظلمه بخشیده می شود. بله، حلال بودی. بسیار خوب. شریک بودن، شراکت، یعنی کسب و کار با کسی که اسلام را قبول نداره چه حکمی دارد؟ کسی که اسلام را قبول نداشته باشد و ایراد بگیرد از احکام اسلامی، پایبند با معامله حلال نیست. میدونید اشکالش در کجاست؟ اشکال در اینه که شما میگید این عمل رباست، اون میگه ربا یعنی چی؟ ما فایده ببریم حالا از هر جا که اومد. اشکال در اینجاست. شما میگویید که این عمل حرام هست شرعاً، میگه حرام یعنی چی؟ شرعاً یعنی چی؟ شما میگویید که این غش و تقلب برای مشتری، میگی غش و تقلب این زرنگیه. پس اشکال در ادامه کار پیدا می کند. اشکال در مسئله ربا، در مسئله سود حرام، در مسئله دروغ، در مسئله غش، در مسئله تقلب، قسم ناحق و اینها پیدا می کند. میگه ما با هم شریکیم، پولمون بذاریم توی بانک سود روش بیاد دیگه. شما میگید این حرامه، میگه حرام یعنی چی؟ پس شرط کسی که با شما کار میکنه این مبانی اسلام و اصول اسلام و ضروریت های دین را قبول داشته باشه، ولی شما را دچار گرفتاری میکند. این یک اشکال. اشکال دوم اینه که با پول شما با اینها قاطی شده، پول اون که از حلال و حرام قاطیه، پول شما که از حلال هست با این قاطی شده، پول شما هم خراب میشه. اشکال سوم،
شما کمک میکنید به این که شما دین را قبول نداشته باشید، ولش کن، ولی مهم اینه که من به شما کمک میکنم. با چی کمک میکنید؟ با شراکت خودم با شما دیگه. اشکال اینجا پیش میاد. فهمیدید این 2-3 اشکال سبب میشه که شما با کسی که دین اسلام قبول ندارد همکاری نکنید. ممکنه به شما بگوید آقا دست شما بازه، اشکال نداره، هر طوری که اسلامتون بهتون میگه عمل کنید، من کاری نیستم، من با شما فقط سرمایه به شما آوردم و گذاشتم اینجا و شریک شدم. اگر سرمایه ایشون به ضرر دین نباشد اشکالی نداره، اگر ایشون کسی نباشن که علیه دین اسلام قیام کنند اشکالی نداره. در غیر این صورت جایز نیست. به نظرم با این تفصیل شما متوجه شدید که کجای کار اشکال داره. سلام. خداوند در سوره مؤمنون می‌فرماید کامجویی از همسران و کنیزان شما حلال است. منظور از کنیزان ملکت ایمانکم چیست؟ ببینید این مسئله، منم به نظرم این سوال شبیه اینجا آمده. شبیه این سوال من جواب دادم، حالا 2 مرتبه تکرار شده. کنیز بود قبل از اسلام. این مستلزم اینه که شما تاریخ برده و کنیز را بدانید. از کی کنیز پیدا شده؟ پیدایش کنیز از چه وقت بوده؟ از هزارها سال قبل از اسلام. یعنی زمانی که اسلام آمده قبل از 1400 سال پیش کنیز بوده که آمده، برده بوده که آمده. اسلام در یک جلو عمل انجام شده قرار گرفته. اگر این مسئله را انکار کند که محال است، نتیجه نمیده. یعنی اسلام بگه آقا این کنیز همینطور که بوده، همینطور که اشکالی نداره، هیچ عکس العملی هم نشان نده، هیچ قوانین جدیدی هم نیاورد برای این مسئله، خب ظلم به کنیز می شده، ظلم به برده می شده، مثل حیوان باشون معامله می شده. زمانی که اسلام اومد و دید که این همه اجحاف میشه، ظلم میشه به نسل بشریت، اومد گفت که بدون این که انکار کند، و برای که نمیشد انکار کنه، نمیشد بگه آقا کنیز حرام، برده حرام، نتیجه نمیداد. برای اینکه یه چیزی خیلی عادی بود در خانه ها کنیز باشد و بردگانی باشد. اومد اسلام فرمود که کنیز و برده داشته باشید ولی بهش ظلم نکنید. از همون غذایی که خود میخورید به اینها بدهید بخورند. بیشتر از طاقتشون ازشون کار نکشید. خیلی خوب. این یک گام. گام دوم، شما که مسلمان هستید اگر مرتکب خلافی و گناهی شدید، کفاره خلافتون و کفاره گناهتون آزاد کردن این برده هست. خیلی مهمه ها. یعنی به وسیله آزاد کردن و به وسیله حد و حدود گذاشتن برای بردگان و کنیزان سبب شد که منقرض شوند، سبب شد که از بین بروند. یک توقف کوتاه داشته باشیم، برای ادامه همین مطلب باز میگردیم خدمت شما، با ما باشید. با سلام مجدد. داشتیم در رابطه با کنیز و بردهداری و تاریخ این و بینندمون پرسیدن که او ما ملکت ایمانکم یعنی چی، که میتونید از اونها کامجویی کنید از کنیزانتون. تاریخ کنیز و برده و اینها گفتیم. حال اسلام اومده جلو یک عمل انجام شده ای قرار گرفته، میخواد که با کنیز و بردهداری مبارزه کنه اما نمیتواند. باید یک سیاستی را در پیش گیرد که بتواند از این مسئله بالاخره دور شود یا این مسئله را به یک نحوه جمعش کنه. چه کار کنه اسلام؟ اسلام اومده کنیز بوده، عرض کردم هزارها سال قبل از اسلام. خیلی خوب. با این طریق کم کم تعداد کنیزان و بردگان کمتر شد. خب حال این اصل کنیزان که از اون زمان بود و کنیزانی که پیدا می شدند از کجا به وجود می آورد؟ از
پیدایش کنیزان مرحله دوم از کجا بود در زمان اسلام؟ زمانی که غیر مسلمین یورش می بردند، بر مسلمانان می جنگیدند و مسلمانان از خود دفاع می کردند، زنان آنها و دختران آنها می شدن کنیز مسلمانان، پسران آنها می شدن برده مسلمانان. این هم با یک شروط، با یک فرمول خاص. شما میگید چرا بردی؟ انسان آزاد بودن بعد بیاد برده بشن. آزاد حمله کرده، آزاد اومده آزادی دیگران را گرفته. من این را بگویم و برای این مسئله دلیل دارم که ابتدا به ساکن هیچ وقت اسلام شروع به جنگ نکرده. میگویید نه، بیایید با هم مناقشه کنیم، یا دلیل بیاورید برای اینکه اسلام شروع کننده جنگ با دیگران بوده. میگید آقا صبر، پس این همه این غزوه و نمیدونم درگیری چطوری به وجود اومده؟ آها، تمام اینها دفاعی بوده. یعنی چی دفاعی بوده؟ یعنی این که عرب قبایل بود، قبیله فلانی، قبیله فلانی، قبیله فلانی. خبر می اومد که قبیله شرق مدینه مثلا دارن آماده می شوند که به مدینه حمله کنند. پیامبر می فرمود قبل از این که حمله کنند آماده بشویم، برویم بیرون، نگذاریم اونها بیاند. تو راه درگیر می شدند، یا قبل از این که اونها آماده بشوند، در حال آماده شدن بودن، مسلمون ها یورش می بردن و نمی گذاشتن اینها آماده بشند. اینجا بود، ابتدا به ساکن نبود. شنیده اید یه زمانی مسلم، بله، پیامبر چه خودش فرمانده بوده، چه کسی دیگر را فرماندهی فلان گروهان یا فلان عرض شود که گردان می کرده، برای فتوحات اسلامی چنین توصیه می کرده که شما بروید پیشنهاد بدهید، شما مسلمانید، پیشنهاد بدهید به این شهر مثلا 100 کیلومتری شما که ایها الناس بیایید مسلمان بشوید، اسلام دین خوبیه، اسلام دین انصافیه، اسلام دین آزادی، اسلام دین خداپرستی، بت پرست نباشید، حقوق همدیگر را رعایت کنید و فلان و فلان و فلان، خوبی اسلام را بگویید، تبلیغ کنید. اگر پذیرفتن برادر شما هستند، حالا سیاه پوست باشند، سفید پوست باشند، عرب باشند، عجم باشند، هرچی باشند باشند. یعنی این مسئله دال بر اینه که اسلام پیشنهاد میداده، پیشنهاد میداده. اگر میپذیرفتن برادر شما بودن، برادر دینی شما بودن، به صرف نظر از رنگ، پوست و اصل اینها که چه هستن، و اگر قبول نمی کردن پیشنهاد صلحنامه بدهید بیشون. آقا ما با شما میخوایم یک صلحنامه امضا کنیم، صلحنامه امضا کنیم که علیه همدیگر نشورانیم، حقوق همدیگر را رعایت کنیم، دفاع از سرزمین همدیگر کنیم، دفاع از صومعه و معبد همدیگر کنیم، دفاع از مال و ناموس همدیگر کنیم. بیایید به هم بنویسیم، مشترک باشیم، اهل صلح باشیم، نه اهل جنگ. خوب گرفتید؟ بیایید یک صلحنامه بنویسید که ما و شما اهل صلح باشیم، چون که عادت بر این بود که قبایل عربی بر همدیگر یورش می بردند. اون یکی این دیگری را میزد، دیگری این یکی را میزد و همچنین. پیامبر میفرماید که ما میخوایم حد و حدودی برای این قرار بدهیم که علیه همدیگر یورش نبریم، به همدیگر خیانت نکنیم، تجاوز در حق، در حقوق همدیگر نداشته باشیم. خب صلح می نوشتن، امضا میکردن، تمام میشد.
به اصطلاح امروزی عیسی به دین خودش، موسی با دین خودش. شما هر چی باشید ما هم مسلمانیم هستیم. زمانی که صلحنامه نوشتیم که از حد و حدود همدیگر دفاع کنیم، از حقوق همدیگر دفاع کنیم، دیگه موردی نداره. تحمیلی هم نیست که ما اسلام به شما تحمیل کنیم. شما هم نمیتوانید ایده خود را بر ما تحمیل کنید. لکم دینکم ولی دین. دین شما برای شما، دین ما هم برای ما. دو پیشنهاد بود پس. یک پیشنهاد مسلمان بشوید، صلحنامه قبول نمی کنید، پس پیشنهاد دوم بیاید صلحنامه بنویسید. قبول نمی کنیم. این دومی هم قبول نمی کنیم. یعنی چی؟ یعنی کما این که هر آن و هر لحظه امکان دارد که ما علیه شما شورش کنیم، این امکان پابرجاست. استند بای، حالت آماده باشی. آماده هستیم هر زمان که به شما حمله کنیم. یعنی جنگ را بر صلح ترجیح میدیم. میخواید جنگ کنید بفرمایید، ما هم جنگ میکنیم، هر دو آستین را بالا میزنند، بفرمایید میخواید بجنگید بجنگید. حالا این بند سوم یا شرط سوم یا گام یا بخش سوم بعد از رد کردن دو پیشنهاد، زمانی که دیگه هیچ راهی نیست غیر از جنگیدن، پیامبر میفرمود که اگر بنا بود بجنگید چند چیز را رعایت کنید. یک، کودک را نکشید، زن را نکشید، پیرمرد را نکشید، درخت قطع نکنید، صومعه هم خراب نکنید. صومعه و معبدشون هم خراب نکنید. یعنی چی؟ یعنی با کسی می جنگید که شمشیر کشیده میخواد شما را بکشد. فمن اعتدى علیکم فاعتدوا علیه بمثل ما اعتدى علیکم. کسی که بر شما تعدی کرد، شما هم مثل خودش بر او تعدی کنید. یعنی این تعدی به مثل باشد، نه بیشتر. در اینجا عدالت اسلامی واضح است. خوب گرفتید این مسئله؟ حال زمانی که شما آمدید و با ما درگیر شدید، زن و دخترتون اسیر ما شد، میشه کنیز ما. اینجاست. پس این مرحله 1 2 3 را شما شناختید و خیلی وقت هم میشد که این اسیران آزاد میشدند. ما اسلام آوردیم، اسلام تمام شده. یا یک حرفه و فنی دارن یاد مسلمان میدن، آزاد میشدن، تمام شده. خیلی کم اتفاق میافتاد که این زن و دختر این گروه، این شهر که با ما جنگیدند، اسیر ما شدند، کنیز و برده بشوند. پس این بخش دوم پیدایش کنیز هم با این شرایط خیلی سخت انجام میگرفت. حالا اونهایی که علیه اسلامن بیان، اسلام می جنگید، می گفت آقا یا مسلمان بشید یا زن و بچه شما رو نه بابا، نه، چنین چیزی نیست. انصاف داشته باشید. و اذا قلتم فعدلوا. باعث مواظب بود در مسائل چیزی که حالا سوال شما دقیقا اینه که کنیز چطور میشه که مثل همسر ما ازش کامجویی کنیم، لذت و جما کنیم؟ وقتی که کنیز فروخته می شود، همان قراردادی که این کنیز حرفه دارد، آشپزیش خوبه، گلدوزیش خوبه، نمیدونم فلان میکنه به $10,000. زمانی که فروخته می شود، همان قرارداد عقد این کنیز است. تمام شد. یعنی این از اون آقایش منتقل می شود به مرد دیگر. همین قرارداد شبیه عقد شرعی است و شما کنیزتون هست بدون حد و حدود. توجه کردید؟ پس اینطور عقد بستن کنیزان چنین است. اما الان دیگه کنیزی وجود ندارد که شما با این سیاست هایی که اسلام قرار داد مسئله کنیز و برده از بین برد. امیدوارم که این مسئله واضح شده باشد. بسیار خوب. اشخاص که تنها درآمدشون حقوق کارمندی باشد و تقریبا پسنداز هم ندارند و همین حقوق در هر 3 ماه 1 بار دریافت می کنند
تکلیفشون با زکات چیه؟ ببینید اگر به اینها گفته شود که شما هر ماه زکات بدهید نمی شود، یا هر ماه برای خودتون جدا نمیشه. اینها میان راه حل آسانش اینه که آخر سال، یک سال قمری، مثلا رمضان تا رمضان، شوال تا شوال، رجب تا رجب، ماهی، یک ماهی از ماههای قمری در نظر میگیرند و هرچی مونده از حسابشون اگر به حد نصاب رسیده زکات میدن. تمام شد. گفتید که پسنداز ندارن، اگه پسنداز ندارن زکاتی هم ندارن. کارمنده. آقا 10 میلیون تومن میگیره، آخر ما همین 10 میلیون تمام شد رفت نیست. خب زکاتی هم بهش تعلق نداره، تازه بدهکار هم هست. پس زکاتی به این تعلق نمیگیره. زکات در مالی است که نمو و رشد داشته باشه. توجه کنید، یعنی برای نمو و رشد ما این پول را به دست آوردیم، یا برای انباشته کردن. ممکنه شما بگید آقا فلانی 10 میلیارد در حساب دارد، نمو و رشد هم نداره، ولی خب ما داریم انباشته میکنیم، ما داریم اینها را جمع میکنیم، پس زکات بهش تعلق میگیره. یک برای نمو و رشد، دو برای جمع آوری و انباشته کردن. این دو حالت شامل زکات میشه و در غیر این صورت خیر. بسیار خوب. گفتن بسم الله الرحمن الرحیم، البته شما بسمیهی الله نوشتید غلط. بسم الله هی نداره دیگه. بسم الله الرحمن الرحیم هنگام نماز با صدای بلند چگونه است توسط امام جماعت و آیا می شود بعد از خوندن همزمانی که برای خوندن سوره ایستاد سلام دادن با صدای بلند؟ حالا دو سواله، به سمت راست و چپ. این قبلا هم به نظرم این سوال را ما پاسخ داده باشیم. ببینید بیننده محترم، ما با این که این مسئله خلافی است بین اهل علم، بین سادات شافعیه و جمهور اهل علم که بسم الله الرحمن الرحیم با جهر خونده می شود یا با سر، هر کدوم از اینها شما انجام بدهید اشکالی نداره. چه این که شما بسم الله الرحمن الرحیم با جهر بگویید در سوره فاتحه، در غیر از سوره ها شرط نیست که با جهر بگویید، حتی ممکنه شرط نباشد که شما بگویید، چون که بسم الله الرحمن الرحیم در سوره فاتحه آیه‌ای از سوره فاتحه است و باید گفت یا به جهر یا به سر. هر کدوم شما گفتید نمازتون درست هست. و سلام دادن هم که گفتید، سلام دادن به سمت راست یا به سمت چپ، اگر تنها هستید لازم نیست که با صدای بلند گفته بشود. وقتی که با امام هستید، امام که میگوید السلام علیکم و رحمت الله، شما آهسته میگویید السلام علیکم و رحمت الله و لازم نیست که برای این مسئله صداتون بلند باشد. یه توقف کوتاه داشته باشیم، مجددا باز میگردیم خدمت شما، با ما باشید. با عرض سلام مجدد. بینندمون در رابطه با اینکه کفاره نذر و سوگند انجام ندادن، من نذر کردم که 2 روز روزه بگیرم. اگر این روزه را نگیرم کفارش رو باید پدر و مادر بدهند، مثلا خوراک دادن به 10 مسکین یا خود شما. ببینید شما نذر کردید، شما نذر گرفته اید، شما نیت نذر کرده اید، چه کار به پدر و مادرتون؟ شما کفارشو میدید. کفاره نذر هم کفاره قسم هست. بارها و بارها به این مسئله اشاره کردیم. برای بعضی که پایبند به برنامه ما هستند این سوالهای تکراری چندشاوره. بارها عرض کرده ایم که کفاره نذر مثل کفاره قسمه. شما قسم میخورید مثلا که یک کاری انجام بدهید نمیدهید، یا قسم میخورید که یک کاری انجام ندهید و انجام میدهید. اینجا کفاره دارد. کفارش طبق آیه قرآن در سوره مائده میفرماید که اطعام 10 مساکین، 10 تا فقیر غذا میدهید، او کسوتهم، یا پوشاک میدهید. کسی که نیافت هم برده، کسی که اینها برده که الان نیست، میفرماید فصیام 3 ایام،
3 روز روزه میگیرید. بعد ذالک کفارة ایمانکم اذا حلفتم. بعد میفرماید واحفظوا ایمانکم. این کفاره قسم شما زمانی که قسم یاد میکنید مواظب باشید قسم خود را همینطوری پایمال نکنید. یعنی بر سر هر خرد و درشتی قسم یاد نکنید. قسم ابوحت دارد، عظمت دارد. به نام الله میگویید والله و بالله و تالله، نام عظیم الله را میبرید. نباید دست کم بگیرید. حالا اگر نشد بالاخره خلاف آن انجام دادید کفاره دارد. کفارش هم اینی که عرض کردیم. کفاره نذر هم مثل همینه. در روایت داریم کفارت النذر کفارت الیمین یا کفارت القسم. همین. شما نذر میکنید که اگر بیماری هم خوب شد، اگر در کارم موفق شدم، خدایا 10 روز روزه بگیرم. نذر یعنی این که چیزی را شما خود بر خود واجب کنید که خدا بر شما واجب نکرده است. پس زمانی که عاجز شدید و نتوانستید انجام بدهید کفاره میدهید. کفارش هم مثل کفاره قسم است. پس خود شما باعث بدهید، نه پدر و مادر شما. توجه فرمودید؟ بله. گفتید من مدت 5 سال نمازهایم پراکنده و یا در اثر تنبلی نخوندم، اما الان الحمدلله 3 سال است کامل میخونم. آیا میشود توبه؟ بله میشود توبه کنید. 5 سال مدت زیادی نیست. می توانید به شکل پراکنده قضا کنید. اما اگر بیشتر بود که مثلا 10 سال و قضای آن براتون مشکل بود، علما میفرمایند کسی که 10 سال به طور عمد نماز نخوند دیگه از دایره ایمانی بیرون رفته مثلا، و قضای آن هم محال هست یا مشکل هست. حتی 5 سال میفرمایند مثل کسی که کافر بوده حالا مسلمان شده، از حالا به بعد دیگه باید نمازها را به وقت بخوانید. و روایت داریم که الاسلام یجب ما قبله، اسلام گذشته را پاک میکنه. شما حالا که مسلمان شده اید، حالا که هدایت شده اید و حالا که فهمیده اید باید نماز بخوانید، دیگه نماز رو میخوانید، مگر نمازی که خواب بیفتید مثل نماز صبح یا نمازی رو یادتون بره، اون قضاش میخونید، ولی به عمد هیچ نمازی را ترک نمی کنید. بله. پس می توانید توبه بکنید و هیچ گناهی نیست مگر اینکه توبه داشته باشد، حتی شرک. شما اگر مشرک باشید توبه می کنید بین خود و الله و خداوند و الله ذوالجلال شما را می بخشد. پس ناامید نشوید از اینکه یک معصیتی انجام دادید، یک گناهی انجام دادید و الان دیگه راهی نیست و الان دیگه قضایی نیست و الان دیگه شما به بنبست رسیده اید. خیر. در سوره فرقان خداوند میفرماید کسانی که صفات عباد الرحمن میفرماید، بعد میفرماید اونهایی که شرک به خدای نمی آورند، قتل نمی کنند، زنا نمی کنند و فلان و فلان و شهاده زور نمی دهند. بعد میفرماید کسی که این کار را بکند عذابش چند برابر است، مگر الا من تاب، مگر کسی که توبه کند. الا من تاب و آمن و عمل عملا صالحا فاولئک یبدل الله سیئاتهم حسنات. کسی که توبه کند خداوند این سیئات را و گناهان را تبدیل می کند به اجر و ثواب، تبدیل می کند به حسنات. و کان الله غفورا رحیما سبحانه و تعالی. شما معصیت انجام داده اید و خداوند معصیت شما را تبدیل کرده به اجر و ثواب. چه منتی از این بزرگتر؟ چه منتی از این زیادتر؟
که بنده گناه انجام بدهد و خداوند گناه این بنده را ببخشد. خدایا از این که بر ما منت نهادی و توبه ما را قبول میکنی و تبدیل میکنی گناهان ما را به ثواب، تو را شکر میکنیم. اللهم لك الحمد فاولئک یبدل الله سیئاتهم حسنات و کان الله غفورا رحیم و من تاب و عمل صالحا فانه یتوب الی الله متابا. کسی که توبه کند خداوند توبه پذیر است. پس در هر معصیتی که شما انجام دادید یا هر واجبی را ترک کرده اید، توبه دارد، استغفار دارد. و رسول الله صلی الله علیه و سلم با اینکه اشرف مخلوقات بود صلی الله علیه و سلم میفرمود که من روزی 100 بار استغفار میکنم و استغفار سبب از بین رفتن گناهان است. استغفار سبب پاک شدن گناهان است. کثرت اعمال پاک و صالح سبب می شود که اعمال ناصالح از بین برود. می فرماید ان الحسنات یذهبن السیئات. حسنات زیاد سبب می شود که معصیت ها را از بین ببرد. یعنی چی؟ یعنی شما دارید استغفار میکنید، تسبیح و ذکر خدا میگویید، انفاق میکنید، صدقه میدهید، نماز میخونید، روزه سنت، نماز سنت، تمام اینها سبب از بین رفتن گناهان میشود. صدقه سنت گناهان شما را پاک میکند و پاک کننده گناهان زیادند. روزه های سنت، همین روزه عرفه، روزه تاسوعا و عاشورا در محرم و روزه های دوشنبه و پنجشنبه، تمام اینها سبب رفع درجات می شود و کفاره گناهان. و هر بنده‌ای و هر مؤمنی احتیاج دارد به این مسئله. پس این که شما نمازتون قضا شده یا واجبی از واجبات را نتوانستید انجام بدهید، جبران میکنید با تکرار آن، با قضای آن و با جایگزین کردن این عبادت با عبادت‌های دیگه، با حسنات دیگه. حسنات زیاد هستند. از جمله حسنات همین نمازهای سنت هست، همین ذکر هست. شبانه روز ذکر کنید سبحان الله، الحمد لله و لا اله الا الله والله اکبر، سبحان الله و بحمده، سبحان الله العظیم، لا حول ولا قوة الا بالله، لا اله الا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، استغفر الله العظیم الذي لا اله الا هو الحي القیوم و اتوب الیه و صدها ذکر دیگر. این سبب می شود که گناه ما پاک شود، صفحه ما سفید شود و معصیت ما تبدیل بشود به حسنات، تبدیل بشود به این که ما اگر نمازی به وقت انجام ندادیم یا واجبی از ما فوت شده جایگزین شود. نمازهای سنت بعضی وقتها جایگزین نماز فرض می شود. اگر ما فرض را درست انجام نداده ایم، در روز قیامت گفته می شود که بنگرید بنده ام چقدر نوافل دارد. یعنی چقدر نماز سنت خونده، چقدر پایبند بوده به سنت های قبلیه و بعدیه، سنت ضحا، سنت وتر، سنت صبح، چقدر پایبند بوده به اینها.
این سنت ها را بیاورید و جایگزین این فرضی که از او گذشته و قضا نکرده است. نماز صبح فوت شده، یادش رفته قضا بخواند و تمام شد. حالا 1 2 3 4 10 تا نماز، 100 تا نماز، 1000 تا نماز قضا شده و یادش رفته قضا بگیره. این نمازها جایگزین می شود. و 5 سال نماز ترک کردن اگر قضاش برات مشکل هست، با محافظت بر سنت ها امید است که توبه شما قبول شود و شما صفحه جدیدی با خدا باز کنید و خداوند غفور و رحیم هست و گناه شما را پاک می کند. ولی مواظب باش دیگه نماز را به عمد ترک نکنید. چرا میگویم به عمد ترک نکنی؟ برای اینکه انسان سهوا فراموش میکنه، نمازش یادش میره، در یک نمازی خواب میره، مثل نماز صبح. میفرماید من نام عن صلاة او نسیها فلیصلیها اذا ذکرها. کسی که خوابش برد یا فراموش کرد نمازی نخوند، وقتی که یادش اومد یا بیدار شد قضاش خوند یا به جای آن خوند، دیگه گناهی ندارد، کفاره دیگه هم ندارد. ببینید خداوند راه حل برای امت محمد صلی الله علیه و سلم گذاشته. عبادتی انجام ندادی، قضا. معصیتی انجام دادی، توبه. کار واجبی را انجام ندادی، با واجب دیگر، با سنت دیگر، جبران. اینها هدایایی است که الله ذوالجلال بر امت محمد صلی الله علیه و سلم قرار داده که ما از رحمت الهی ناامید نشویم. یعنی اینکه آقای مسلمان، خواهر مسلمان، برادر مسلمان، از رحمت الهی ناامید نشو. راه چاره هست، راه حل هست، راه برون رفتن از این مشکل هست. هر چی باشد، این مشکل شرک باشد، این مشکل معصیت کبیره باشد، راه حل هست. راه حل چیه؟ توبه، انابت، برگشت به الله، صفحه جدیدی با خدا باز کردن و خدا هم وعده داده که گناهان را میبخشد. انه هو الغفور الرحیم و او بسیار مهرورز و آمرزنده هست سبحانه و تعالی. خداوند گناهان ما و شما را بیامرزد، از سر تقصیر ما و شما بگذرد. خداوند به ما توفیق دهد تا آخر عمرمان به خیر و توبه و توحید و یکتاپرستی باشد. خداوند ما و شما را از شرک نجات دهد. از اینکه این برنامه را برای دیدن انتخاب کردید تشکر می کنم. شما را در برنامه آینده به یاری الله خواهم دید. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین و صلی الله و سلم و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.